السلام علیکم ناظرین. امروز پسی کوی کوتل رای شدم از خاطر جرکنه. مورم از اونجی جرکنه میروم. چرا ایلا بکی است جرکنه نی است روی بروی کو اینجی جرکنه نداره. چرا چند نفر از ما جرکنه خواسته و استاد از ما حکیم غلام رضا اونام جرکنه د کارش است برای مردم دوایی جرمونه دوایی میده و مو قد استاد خو برای مردم رضاکانه طور پر کار مونی. هر کس کی جرکنه د کارش است یعنی تلفن نمبر ما میدم دی تلفن نمبر تلفن کنین بس باین ببرین مفت رضا برای خدا کار مونیم و از کس پیسه نمیگیره. ماشاءالله ده اینجی بوتا چی کلان شده. ماشاءالله چقدر خوبصورت معلوم میده ای بوتا و نه خوشنمای معلوم میده ای بوتا. توکن ماشاءالله بسیار کلان شده اینا. از قدی آدم کدم کلان شده ای بوتا. بورم پس کوی کوتل از خاطر جرکنه بیروم. ینا بله شیخی کوی کوتل رسیدم ما. یستا شیخی کوی کوتل اونا ایشی و دیگه شی پس کوی کوتل یک کوی دیگه است که اونا منگرنین. یعنی یستا شیخی کوی کوتل اینجی رسیدم ما. پسی کوی کوتل ده اینجی زیاد جرکنه است. روی بروی کو اینجی جرکنه نی است. یعنی شیخی کوی دویم نکو است. بله شیخی کوی دویم نکو رسیدم. تبالی جرکنه پیدا نتنیستم. اونو تاکی است کوی کوتل است. توخکن تاکی است کوی کوتل اولا بیشی تا شهری کویته است. یعنی است شیخی کوی دویم نکو. تبالی خو جرکنه پیدا نتنیستم ما. جرکنم نایاب شده. دیگه بوتا زیاده. یعنی درشتالافه که مو درشتگم مگی. درشتالاف یعنی پالوشی امسایشی. یعنی امسایش کی است تیرخ بوتایا که مو تیرکا گم مگی. اینا است تیرکک که مو تیرخ بوتم مگی. ایشی است درشتالاف. مگر جرکنه تبالی پیدا نتنیستم. جرکنه نایاب شده. بورم پسی کوی دویم نکو ده اونجی توخ کنم. چرا مام خالی دست نمورم دیگه. ای قذرام دوم خالی دست نمورم تا کیتا پر نکدم از جرکنه. امروز خاص برای جرکنه هم دوم. چرا چند نفر از ما جرکنه خواسته و استاد ما حکیم غلام رضا از ما جرکنه خواسته دیگه. خالی دست نمورم دیگه. انشالله جرکنه پیدا کده مورم. یعنی است شیخی کوی دویم نکو. یعنی است پسی پشتی دویم نکو. پسی پشتی دویم نکو است. یعنی از اینجی در رای ترتا رفته. جرکنه اشتیاری شده پیدا نموشه. یعنی پسی کوی دویم نکو آمدم دیگه ما. اینجی توخ کنم جرکنه قید شده نایاب شده جرکنه. من زید کدوم تا پیدا نکدوم نمیلم جرکنه را. جرکنه اشتیاری شده. یعنی است پسی کوی دویم نکو. اون پیش او است چارشاخ. یعنی چارشاخ کوی چارشاخ. اینجی تا است دره. بورم تو کنم جرکنه که جرکنه رو پیدا کنم. یه اشتیاری شده. یعنی ترکه است. بله شیخی دویم نکو
اینا ترکا گنجی ماشاءالله زیاد برشده بقد بگیر گوکس کشت کده اینا تمام ترکا گسته که ما ایره ترک بوچم مگیون اینا تمام ترکا گسته با قول استاد از ما گفت که ما بین بی بی سی گفت که هر بوچه از هر چقدر زیاد بلندی بر شد و مقدر تیز اثر داره و مقدر زیاد کرامات داره. هر بوچه از هر چقدر زیاد بلندی که بر شد و مقدر کرامات شیم زیاد است. ایرا با قول استاد از ما گفت ما بی بی سی خبره گوش کردم ایرا ما بین بی بی سی خبره گفت دیگه اینالی ما از بله شیخی دویم نکو یعنی ترکاگا میکنم بس مای رو مرکز دکارشی بود بس دینی تلفون نمبر تلفون کن باین ببرین اینا ترکاگی کویی ای بالکل بله شیخی دویم نکو استا اینا پسی دویم نکو بیلا جیرکینا پیدا کدم اینا جیرکینا استا شمار نشان بیدم ترک بوچارم بگرم اینا جیرکینا استا این دیتامونه داره چی باجریه سلیب منم داره یالی این جیرکینا بیلا پیدا کدم اینا جیرکینا استا اون لبام استا اون تام استا جیرکینا این جیرکینا رو بیلا پیدا کدم این اشتیاری مجرم را یعنی استا جیرکینا یعنی استا پسی دویم نکو دا اینجی بیلا جیرکینا پیدا کدم یعنی از اینجی کوی کوتل پسی ازی کو پوچ استا معلوم نموشه اولا باستا کوی کوتل اون اونوی شیشاری کویتا استا اون از ما بین چی توخکن بسیار بله از ما گران تامو شد ای جیرکینا یعنی جیرکینا ای بله از ما بسیار گران تامو شد پس ای دویم نکوم دوم بیله جیرکینا پیدا تنیستم یعنی مام از جیرکینا کیتا پور کدوم توخکن مام ڈلے جیرکینار پیدا کدوم یعنی توخ اینجی پورا ڈلے جیرکینا استا یعنی اینجی اونیش لبی در رایا ایم لبی در رایا توخ ماشالله کیتا پور کدوم از جیرکینا هر کس بس دکارشی بود یعنی دینمی تلفون نمبر زنگ دین باین ببرین بس اینجی دلبی درم بور شده اینا تمام تا است دره بسیار خطرناک دره تا توخ خدا نخسته اگر ایگو کس تام بپره بس لاش زور خاد کس پیدا نتنیست بسیار غوج دره یعنی ای پسی دویم نکو استه ای پسی دویم نکو استه دا اینجی ما جیرکینا گیر کدم یعنی ای است ڈلے جیرکینا اینجی تا قرخ درم استا اینا کیتا بخیر پور کدوم دیگه ولی بخیر ریموشم طرف خانه خدا حافظ شم دیگه با امان خدا